اگر معماری را هنر خلق فضا بدانیم، آیا غار اولین اثر معماری بشر بود؟ عصر سنگ. زندگی انسان به میلیون‌ها سال پیش برمیگردد. زمانی که اجداد اولیه ما مانند آردیپیتکوس در آفریقا زندگی می‌کردند. این موجودات که شباهت‌هایی به میمون‌ها داشتند، آغازگر فرایند تکامل انسان بودند. با پیدایش هومو هابیلیس، انسان ماهر، انسان‌ها شروع به ساخت ابزارهای سنگی کردند. سپس هومو ساپینز ظهور یافت و توانست جوامع پیچیده تری را شکل دهد و به توسعه فرهنگ و هنر بپردازد. این تحولات زیستی و فرهنگی مسیر تکامل و زندگی انسان را به شکل امروزیش هدایت کردند. در دوره پارین سنگی، انسان‌های نخستین برای بقا ابزارهایی مانند چاقو و چکش از سنگ می‌ساختند و آتش را کشف کردند که به آنها کمک می‌کرد تا غذا را پخته و از سرما در امان بمانند. شکار حیوانات و جمع‌آوری گیاهان برای تامین غذا از فعالیت‌های اصلی آنها بود. نقاشی‌های غاری مانند آنهایی که در غارهای لاسکو و آلتامیرا یافت می‌شوند، احتمالاً به عنوان نمادی از شکار و ارتباط با روح طبیعت یا مراسم مذهبی ایجاد شدند. این آثار نشان دهنده زندگی اجتماعی و فرهنگی پیچیده انسان‌ها در آن زمان هستند. ونوس ویلندورف مجسمه کوچک به ارتفاع حدود 11 سانتیمتر است که به دوره پارین سنگی فوقانی تعلق دارد. این مجسمه نمایانگر یک زن با ویژگی‌های باروری اغراق شده است و به عنوان نماد باروری و مادری در فرهنگ‌های باستانی شناخته می‌شود. کشفیات این اثر به درک ما از باورها و نقش زنان در جوامع ابتدایی کمک می‌کند. خانه‌های استخوان ماموت سازه‌هایی هستند که انسان‌های دوره پایین سنگی در سرزمین‌های سرد اوراسیو ساختند. در این کلبه‌ها از جمجمه، دنده و عاج ماموت‌ها برای اسکلت بندی استفاده می‌شد و دیوارها را با پوست و گل می‌پوشانند تا سرپناهی گرم بسازند. نمونه‌های معروف آن در محوطه‌هایی مانند مژیریچ و میزین در اوکراین پیدا شدند. این خانه‌ها نشانه‌ای از خلاقیت و سازگاری شگفت‌انگیز انسان‌های اولیه با شرایط سخت اقلیمی هستند. دوره میان سنگی یا مزولیتیک، گذرگاهی میان روزگار شکارچیان پارین سنگی و کشاورزان نوسنگی بود. با پایان عصر یخبندان و گرمتر شدن هوا، جنگل‌ها گسترش یافتند و حیوانات بزرگ منقرض شدند. انسان با شکار جانوران کوچک و ماهیگیری به زندگی تازه‌ای سازگار شد و برای این کار ابزارهای ظریف و ترکیبی به نام ماکرولیت ساخت. او کم کم از کوچ‌نشینی فاصله گرفت و در کنار رودها و جنگل‌ها پناهگاه‌هایی سبک از شاخه، برگ، پوست و استخوان جانوران برپا کرد. در همین زمان برای نخستین بار در گورها آثار تدفین آگاهانه دیده می شود. مردگان را با اشیایی چون سنگ‌های رنگی، صدف یا ابزار شکار در خاک می نهادند. نشانه‌ای از پیدایش باور به روح، احترام به مرگ و اندیشه ابتدایی از زندگی پس از مرگ. گوبکلی تپه محوطه‌ای باستانی در جنوب شرقی ترکیه و
و یکی از کهن‌ترین سازه‌های آیینی شناخته شده بشر است. این مکان در آغاز دوره نوسنگی پیش‌سفالین ساخته شد و از چند دایره سنگی بزرگ تشکیل شده است که در مرکز هر کدام 2 ستون تیشکل از سنگ آهک قرار دارد. ستون‌ها با نقش برجسته‌های جانورانی چون گراز، مار و پرندگان آراسته‌اند و دیوارهای اطراف از سنگ‌های کوچکتر به روش خشک چین ساخته شده‌اند. ساخت چنین سازه‌هایی با ابزارهای ابتدایی نشان دهنده مهارت سنگ‌تراشی، همکاری گروهی و سازمان اجتماعی پیشرفته در میان انسان‌های نوسنگی است. دوره نوسنگی یا نئولیتیک آخرین مرحله از عصر سنگ است که پس از میانسنگی آغاز شد. در این زمان انسان‌ها شیوه زندگی خود را از شکار و کوچ‌نشینی به کشاورزی و یکجانشینی تغییر دادند. آنها با کشت گندم و جو، اهلی کردن حیوانات، ساخت خانه‌های گلی و تولید سفال پایه‌های نخستین روستاها و شهرها را بنا کردند. ابزارهای سنگی هم صیقلی‌تر و دقیق‌تر شدند. در این دوره باورهای آیینی و تدوین‌های منظم گسترش یافت و جامعه انسانی وارد مرحله‌ای شد که زمینه‌ساز شکل‌گیری تمدن‌های اولیه گردید. اریحا در دل دره اردن و کنار چشمه عین‌السلطان یکی از کهن‌ترین سکونتگاه‌های پیوسته جهان است. جایی که انسان‌ها از حدود 10,000 سال پیش از میلاد با تکیه بر آب دائمی، کشاورزی و ذخیره‌سازی غله به زندگی جمعی سامان دادند. در نوسنگی پیش‌سفال، دیوار سنگی ستبر پیرامونی و برجی مدور با پلکان داخلی ساختند. نخستین سامانه دفاعی و سازه نمادینی که حس شهر را می‌آفرید و در پای آن خندقی شیب‌بری کم عمق برای کاهش فرسایش و کند کردن نفوذ حفر شد. خانه‌ها نخست گرد با دیوارهای خشت و اندود گلی و سپس چارگوش و پیوسته بر پی سنگچین یا خاک کوبیده می‌نشست و کف‌ها با گل صیقلی یا گچ آهکی هموار می‌شد. آیین‌هایی چون دفن زیرکفی و جمجمه‌های گچ‌اندود هویت خانوادگی را پاس می‌داشت. اریحا نمونه‌ای روشن از گذار از روستای بزرگ به پروتو شهر است. مدیریت آب، دفاع، سازمان فضایی و مبادله محدود، همه در مقیاسی فشرده که هزاران سال دوام آورد. چتلهویوک یکی از کهن‌ترین سکونتگاه‌های نوسنگی در جنوب آناتولی است. معماری آن شامل خانه‌های خشت خام و فشرده‌ای بود که بدون کوچه ساخته می‌شدند و ورودشان از سقف انجام می‌گرفت. پشت بام‌ها مسیر رفت آمد و فضای اجتماعی مردم بودند. هر خانه فضاهایی برای اجاق، انبار و استراحت داشت و گاهی مردگان در زیر کف خانه دفن می‌شدند. نقاشی‌های دیواری و پیکره‌های گلی بیانگر باورهای آیینی و هنری مردم بودند. چتلهویوک نمونه‌ای از شکلی ابتدایی اما سازمان یافته از شهر است، جایی که معماری، زندگی روزمره و معنویت در هم آمیختند. منهیر سنگی بزرگ و عمودی است که به صورت تک سنگ یا در ردیف‌های منظم در زمین نصب شده. منهیرها از نخستین سازه‌های مگالیتیک اند و معمولاً نقش آیینی یا نمادین داشتند. نمونه‌های برجسته آن در کرناک بریتانی فرانسه قرار دارد، جایی که صدها منهیر در صفوف منظم چیده شدند. دولمن مقبره سنگی است که از چند تخت سنگ عمودی و یک سنگ سقف تشکیل می شود. دولمن‌ها ساده ترین نوع گورهای سنگی جمعی در دوران نوسنگی بودند. ساختاری کشیده و سنگی است
که محل چند تدفین پیاپی در یک فضای راهرویی مشترک بوده. این نوع گورها مرحله میانی میان دولمن‌های ساده و گورهای دالانی به شمار می آیند. گورهای دالانی از مقبره‌های مگالیتیک یا خرسنگی دوره نوسنگی میانه تا پایانی هستند. این گورها از راهروی سنگی تشکیل شدند که به اتاق تدفین مرکزی میرسد و معمولاً زیر تپه خاکی یا سنگریزه‌ای به شکل تومولوس قرار دارد. درونشان بقایای انسانی، ابزار سنگی و ظروف آیینی یافت شده است. نمونه‌های شاخص آن در ایلانگ بریتانیا فرانسه قرار دارند و نشان دهنده باور به زندگی پس از مرگ و توان مهندسی و سازمان اجتماعی پیشرفته انسان‌های نوسنگی هستند. کاو سازه‌ای مگالیتیک متشکل از 3 تخت سنگ عمودی با چینش یوشک یا نیمه باز است که معمولاً در مرکز یا بخش مقدس یادمان‌های سنگی قرار داشته است. کاوها احتمالاً نقشی آیینی یا نمادین داشتند و به عنوان محل نیایش یا نمایش ویژه در نظر گرفته می‌شدند. نمونه‌های شناخته شده آن در محوطه‌های ایویبری و استونهنج نخستین در جنوب انگلستان قرار دارند. تریلیتون سازه‌ای متشکل از 2 تخت سنگ عمودی و 1 سنگ افقی بر فراز آنهاست. تریلیتون‌ها بیشتر جنبه نمادین و آیینی داشته و در بناهای آیینی مانند استونهنج دیده می شود. استونهنج مجموعه‌ای دایره‌ای از سنگ‌های عظیم در جنوب انگلستان است. استونهنج ترکیبی از تریلیتون‌ها و منهیرهاست و احتمالاً کارکردهای آیینی، تقویمی و نجومی داشته است.